اول امشب ایران همین امروز آماده اقدام برای تبادل 10 زندانی با آمریکا و بریتانیا است. گفتگوهای عباس عراقچی معاون وزیر خارجه ایران. آمریکا گفته ایران تبادل زندانیان را گروگان اهداف سیاسی کرده. تشنه‌ام، حقم گلوله نیست. شعار معترضان در خوزستان وارد 4مین روز شده. شرایط شدید امنیتی و فشار حکومت بر خانواده‌های قربانیان. اصغر فرهادی با فیلم قهرمان و فیلم فنلاندی کابین شماره 6 مشترکاً جایزه بزرگ داوران فستیوال فیلم کن را گرفتند. و داستان بیماری مرموز دیپلمات‌های آمریکایی چیست؟ بعد از هاوانا، حالا شماری از دیپلمات‌های آمریکایی در وین هم به این بیماری مغزی ناشناخته و مرموز دچار شدند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. وزارت خارجه ایران میگه ایران با بریتانیا و آمریکا برای تبادل 10 زندانی در وین به توافقی دست یافته بودند و ایران همین امروز هم آماده شروع روند آزاد کردن زندانیان. پیشتر اما سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته بود توافقی در وین در این باره صورت نگرفته و ایران داره از این زندانی‌ها به عنوان گروگان برای اهداف سیاسیش استفاده میکنه. در طول برنامه به کمک کارشناسان و خبرنگارانمون جدال ایران و آمریکا بر سر توافق برای تبادل زندانیان و خبرهای دیگر رو پوشش میدیم. پیش از همه بریم سراغ همکارم آرش علایی از واشنگتن دی سی. آرش، گفته‌های مقامات ایرانی و آمریکایی تطابقی با هم نداره در مورد اینکه آیا توافقی هست، آیا توافقی نیست و اگر هست به چه شکل و صورتی خواهد بود؟ فردا حدوداً 19 ساعت پیش اول عباس عراقچی رشته توییت زد و گفتش که بریتانیا و آمریکا باید اینو درک کنند که مسائل مربوط به زندانیان مسائل انسان دوستانه است و نباید ربطش بدن به توافق اتمی یا هر گونه مذاکره اتمی. همین واکنش وزارت امور خارجه آمریکا و سخنگوش نت پرایس رو به همراه داشت که گفته این تلاش عراقچی یک حرکت زننده است برای اینکه شونه خالی کنه از بنبستی که مذاکرات در وین داره باش روبرو میشه. نکته جالب در مورد این تبادل روی توییتر این است که برای اولین بار سخنگوی وزارت خارجه آمریکا از کلمه بنبست یا ایمپس داره استفاده میکنه در مذاکرات وین. تا حالا هر وقت خبرنگارا ازش سوال میکردن میگفت ما منتظر دور بعدی مذاکرات هستیم. آیا این به معنی این هست که مذاکرات داره از هم فرو میپاشه؟ منتظر خواهیم بود و دید. ولی ما با نزار زکا، یکی از زندانیان سابق لبنانی آمریکایی که در زندان اوین بوده صحبت کردیم. آقای نزار زکا به نقل از منابع خودش در ایران گفتش که توافقی وجود داشته برای اینکه آمریکا مقداری از پول‌های بلوکه شده ایران را آزاد کنه. در ژاپن، در کره جنوبی و در عراق، در ژاپن و کره جنوبی اتفاق افتاده، در عراق الان اتفاق نیفتاده. قرار بوده بعد از اون مبادله زندانیان صورت بگیره، اما الان که دولت رئیسی داره میاد میگوید که الان باید دوباره بیاید از نو با ما توافق کنید و همه این کارا رو دوباره از نو باید توافق بکنید. و دولت آمریکا هم به نظر میاد که جوابش نه هست به این قضیه و میگه به نظر میاد که ایرانی‌ها دارن شونه خالی میکنن از این مسئله. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن. در حالی که آمریکا توافق برای مبادله زندانیان رو تکذیب کرده، ولی سخنگوی وزارت خارجه ایران میگه سر مبادله زندانیان آمریکایی و بریتانیایی در وین توافقی شده بوده. دولت‌های ایران و آمریکا درباره توافق مربوط به مبادله زندانیان حرف‌های متناقضی میزنند. سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت امور خارجه ایران میگه برای مبادله 10 زندانی با بریتانیا و آمریکا توافق شده، در حالی که همتاش در وزارت امور خارجه آمریکا نت پرایس میگه حکومت ایران از زندانیان آمریکایی برای گروگانگیری و باجگیری استفاده میکنه و اصلا توافقی درباره مبادله زندانیان صورت نگرفته. الان 4 آمریکایی در ایران زندانیان: سیامک نمازی و پدرش باقر نمازی، مراد تاهباز و عماد شرقی. افشین شیخ الاسلامی وطنی و جمشید شارمهد هم که اقامت آمریکا رو دارن زندانیان. آقای شارمهد که اصلا ربوده شد و به ایران برده شد. آفرین نیساری هم که تبعه آمریکاست، بعد از آزادی از زندان اجازه خروج از ایران رو نداره. از طرف دیگه گفته شده 13 نفر هم در فهرست مبادله زندانیان ایرانی در آمریکا که 9 نفرشون اینها که پشت سر من عکس‌هاشون رو می‌بینید، اغلبشون به دلیل دور زدن تحریم‌ها یا فعالیت‌های غیرقانونی مرتبط با ایران زندانی یا بازداشت شدن. یکیشون یعنی منصور ارباب سیر هم به دلیل توطئه برای ترور سفیر عربستان در آمریکا زندانیه.
در همین حال چند زندانی از کشورهای دیگه هم هستن که سرنوشت اونها هم مشخص نشده و هر از گاهی شنیده میشه که ممکنه بعضی هاشون مثل گذشته با متهمان یا زندانیانی که برای حکومت ایران مهم هستن مبادله بشن. ژیائو وانگ، پژوهشگر تاریخ و زندانی پیشین در ایران از نیویورک با ماست. آقای وانگ، شما خودتون تجربه زندانی شدن در ایران رو داشتید، شرایطی که الان مابقی شهروندان آمریکایی در ایران هم دارن. مطمئنم خبرهای این چنینی برای زندانیان کلی امید درست میکنه و نگرانی که آیا بالاخره آزاد خواهند شد یا نه. این آخرین جدالی که الان بین آمریکا و ایران هست رو چطور میبینید؟ سلام به شما. امیدوارم و باور دارم که تبادل زندانی بین آمریکا و ایران در نهایت انجام میشه. ایران گروگانگیری میکنه برای تبادل. گروگانها ارزش دارند اگر تبادل بشه. من حدس میزنم که دلیل اظهارات آراغچی راجع به تبادل زندانی این است که آمریکا را مورد این موضوع تحت فشار بگذارد تا شرایط مطلوب به ایران قبول کنه. دولت بایدن سخنان آراغچی را رد کرده است، شاید به خاطر اینکه شرایط ایران اینقدر سخت است که دولت بایدن نتونست قبول کنه. آیا شما یادتونه که تقریبا 2 ماه پیش ایران اعلان کرده بود که دولت آمریکا موفق بود که به ایران 7 میلیارد دلار بده برای آزادی 4 نفر زندانی آمریکا در ایران. من فکر میکنم که ایران این پول را بیرون از چارچوب برجام میخواهد، مثل تبادل 2016. ولی دولت بایدن باید در چارچوب برجام این پول را به ایران بده، وگرنه دولت بایدن برای باج دادن به جمهوری اسلامی مورد انتقاد قرار بگیرد. به همین خاطر آراغچی گفت که آمریکا نباید این 2 موضوع، یعنی تبادل زندانی و مذاکرات برجام را به هم وصل کنه. ممنونم از شما. ژیائو وانگ، پژوهشگر تاریخ و زندانی پیشین در ایران از نیویورک با ما. خب، تصاویر زنده داریم از تظاهراتی در بغداد. این تظاهرات با عنوانی چیزی اگر بخوام به فارسی ترجمه بکنم شبیه به این که مسئولیت رو پایان بدید در جریان هست. فقط هم بغداد نیست، عراقی‌ها در شهرهای مختلف سراسر دنیا از جمله اینجا در لندن، در واشنگتن دی سی، در سن دیگو، در آستین تگزاس و چند شهر دیگه در اروپا و آمریکای شمالی تظاهراتی رو به راه انداختن. مسئولانی که این تظاهرات رو به راه انداختن در بیانیه‌شون گفتن که این تظاهرات توسط گروه‌های مستقل در عراق و سراسر دنیا صورت میگیره و از دولتمردان عراق میخوان که مسئولیت پذیری بیشتری داشته باشن و این کشور رو زیر لوای قانون اداره بکنن و اجازه ندن که اقدامات غیرقانونی در این کشور صورت بگیره و کسی مسئولیت اون رو نپذیره. خب، تصاویر زنده رو می‌دیدید از بغداد. در ایران اعتراضات به کم آبی و بیابی در شهرهای مختلف استان خوزستان ادامه داره. گفته شده شهرهای اهواز، سوسنگرد، شوش، شاور و کرخه شاهد اعتراضاتی بودند. ویدیوهای منتشر شده در رسانه‌های اجتماعی که نشون میده معترضان شعار من تشنه‌ام حقم گلوله نیست سر میدن. همزمان با اعتراضات در خوزستان، محمود احمدی بیغش، نماینده شازن در مجلس، هم گفته بوی خون و توطئه سوری میاد. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار از تورین ایتالیا با ماست. آقای نخل احمدی، وارد 4مین روز شده این تظاهرات، چطور می‌بینید روند رو و واکنشی که تا اینجا دولت نشون داده؟ می‌دونیم که اینترنت رو محدود کردن، در مقاطعی حتی کاملا قطع کردن و نیروهای امنیتی رو هم اعزام کردن. بله، متاسفانه باید عرض بکنم که
خبری که چند دقیقه پیش منتشر شد حاکی از این هست که حداقل 4 نفر یا 5 نفر در این اعتراضات تا الان کشته شدن: مصطفی نعیماوی، قاسم خضیری، علی مزرعه، سید حسین آل ناصر و گفته میشه آقای مهدی چنانی که 20 ساله است و به دلیل جراحت در بیمارستان بستری بود، حالش وخیم هست. برخی منابع صحبت از جان باختن ایشون کردن چند دقیقه قبل. خب رسانه‌های جمهوری اسلامی زیاد تلاش میکنن که این اعتراضات رو به گروه‌های مثل تجزیه طلب متصل بکنن و این جان باختگان رو هم به هر حال از طرف این به هر حال گروه‌های معاند به قول خودشون گزارش بکنن. اما خب ما تجربه اعتراضات سالهای قبل، سال 96 و 98 رو داشتیم و میدونیم که متأسفانه جمهوری اسلامی هیچ گونه رحم و شفقتی در اعتراض در مواجهه با اعتراضات نداره. دولت و حاکمیت هم چندین جلسه تشکیل دادن، گروهی از طرف قوه قضاییه فرستادن، از طرف دولت گروه‌های فرستاده شدن، اما به نظرم با توجه به آن چیزی که کارشناسان میگن متاسفانه مشکل آب در خوزستان اونقدر به هر حال به مشکل جدی برخورده است که بعید هست در یک مدت زمان کوتاه بتونن اون رو رفع بکنن، در حالی که کارشناسان میگن نزدیک به 7% از آبی که در خوزستان هست کافی هست برای آب شرب. ما می‌بینیم به دلیل به هر حال تأسیسات بسیار فرسوده تصفیه آب یا به هر حال اون سیاست‌های کلی که در طول سال‌های گذشته در خوزستان داشتن در رابطه با قطع جاری شدن آب در این استان، متاسفانه شرایط وخیمی ایجاد کرده است که امروز مردم خوزستان برای آب آشامیدنی هم باید در صف خرید آب قرار بگیرند. ممنونم از شما. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار از تورین ایتالیا با ما. همزمان با دومین روز مذاکرات هیئت طالبان دولت افغانستان در دوحه پایتخت قطر، گفته شده تمرکز طرفین بر روی اقدامات اعتمادساز، گفتگو بر روی یک نقشه راه برای آینده سیاسی افغانستان و همینطور تهیه قانون اساسی اسلامی برای این کشور. همزمان با این مذاکرات هم ملا هبت الله آخوندزاده، رهبر گروه طالبان، گفته این گروه با وجود همه پیروزی‌ها و پیشروی‌های نظامی حامی جدی راه حل سیاسی برای معضل افغانستان و از سایر کشورها خواسته در امور داخلی افغانستان مداخله نکنند. همکارم طارق عظیم از کابل همراه ماست. طارق، آیا نشانه‌ای وجود داره که مذاکراتی که در دوحه در جریان ممکنه به آرامشی در خود افغانستان ختم بشه؟ چاشت امروز دکتر عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه ملی از آغاز روز دوم مذاکرات صلح دوحه یادآوری کرد. مذاکرات ظاهراً پشت دروازه‌های بسته برگزار شده. طرف افغانستان بیشتر روی مشارکت سیاسی طالبان تاکید میکنن، اما اون طرف طالبان هم خواستشان رهایی 7000 زندانی طالب از زندان است و همین گونه حذف نامشان از لیست سیاسی سازمان ملل متحد. از طرف دیگه ملا هبت الله آخوندزاده، رهبر گروه طالبان، در یک پیامی که به مناسبت عید نشر شده بود، در او پیام گفته که با وجودی که طالبان حملات گسترده‌ای را آغاز کردند، ولی اونا تحت هر شرایط تنها راه حل جنگ افغانستان را یک مشارکت تمام مردم و یک راه حل سیاسی می‌دانند. از طرف دیگه هم موضوعی که در مذاکرات بیشتر روی از او بحث و تبادل نظر صورت گرفت، موضوع رهایی زندانیان طالب از زندان بود که موردی که دولت افغانستان از 5000 زندانی را که قبلا رها کرده بودند به اصطلاح ناراض بودند و ظاهرا هر دو طرف، بیشتر طرف طالبا، هیچ انعطاف به اصطلاح از طرف اونا وجود نداشته و در خوشبینانه ترین حالت باید منتظر وقت امشب بمانیم تا یک اعلامیه مشترک نشر شود و حداقل 3 روزی شاهد یک آتش بس باشیم. ممنونم از تو طارق عظیم، همکارم از کابل با ما. تصاویر زنده داریم از هلند. همطور که می‌بینید این کشور هم کم و بیش شبیه بلژیک و آلمان داره با سیلاب دست و پنجه نرم میکنه. کمی پیشتر نخست وزیر در واقع انتقالی این کشور مارک روته گفته که شرایط در مناطقی که در اون سیلاب آمده شرایط اضطراری هست و از این جهت کسب و کارها و ساکنین این مناطق میتونن کمک‌های دولتی رو دریافت بکنن. تصاویر زنده رو میبینید از رورموند در هلند. فقط هم هلند نیست، در روزهای گذشته گزارش دادیم در بلژیک و آلمان هم باران‌های شدید و سیل
باعث شده که تعداد زیادی از شهرها و روستاها دچار شرایطی بشن که نمونهش رو در این تصویر می‌بینید. در بخشایی از آلمان و بلژیک تعداد کشته به نزدیک 160 نفر رسیده. بیننده تیتر اول یک شنبه هستید. نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم امروز. جدال توییتری وزارت خارجه ایران و آمریکا بر سر تبادل زندانیان. آمریکا گفته ایران موضوع رو برای مقاصد سیاسی به گروگان گرفته. ایران میگه کارشکنی از سوی آمریکاست و ایران همین امروز هم آماده تبادل زندانیانه. اعتراضات در خوزستان وارد 4مین روز شده. بعضی معترضان شعار میدن تشنه‌ام، حقم گلوله نیست. فیلم قهرمان اصغر فرهادی برنده جایزه بزرگ جشنواره کن شد. تا دقایق دیگه گفتگو با آرش صبحانی و علی افشاری درباره واکنش‌ها به سخنرانی اصغر فرهادی. و ماجرای سندروم هاوانا چیه؟ بیماری عجیب دیپلمات‌های آمریکایی که حالا بعد از کوبا در وین اتریش هم دیده شده. 74مین جشنواره فیلم کن دیشب به پایان رسید و نخل طلا به ژولیا دوکورنو با فیلم تیتان رسید که یکی از فیلم‌های جنجال برانگیز امسال هم بود. این دومین باریه که زنان در این جشنواره به نخل طلا میرسن. اصغر فرهادی با فیلم قهرمان به طور مشترک با فیلم فنلاندی کوپه شماره 6 جایزه بزرگ داوران رو گرفتن. البته اتفاق جالبی که توی مراسم اهدای جوایز رخ داد این بود که اسپایک لی رئیس هیئت داوران که احتمالاً خیلی متوجه سوال مجری برنامه که به فرانسوی پرسیده بود نشده بود، همون اول مراسم اسم جایزه اصلی یعنی نخل طلا رو اشتباهی زودتر اعلام کرد. Monsieur le Président, est-ce que vous pouvez nous dire آقای رئیس میشه اولین جایزه رو اعلام کنین؟ Yes, I can. Mais oui. بله میتونم. جایزه نخل طلا میرسه به تیتان. Wait, Le film qui a reçu la Palme d'Or. صبر کن. این برای الان نبود. on a évité le pire. همکارم آرام بلندپز از کن با ماست. آرام یه کار داشت آقای اسپایکلی، یه کار که اسم برنده ها رو درست معرفی کنه. خودش میگفت فیلم زیاد دیده، میگفتش که روزی 4 تا فیلم دیده، خیلی خیلی خسته است. میدونی شب گذشته شبی بود پر از اتفاقات نادر و خب اولیش هم این بود که اسپایکلی جایزه‌ای که بعد انتها میداد رو ابتدا داد. البته خیلی قصه خورد از این مسئله، ولی خب دوقیاتریه و هیئت ژوری بهش دلداری میدادن که زیاد قصه نخوره. اما اتفاق نادر دیگه که خودت هم اشاره کردی درخشش زنان بود. زنانی که خیلی همیشه به تعداد کم ازشون در صنعت سینما تشویق شده. شب گذشته 2 نخل طلا در بخش بلند و کوتاه به 2 زن رسید، از فرانسه و هنگ کنگ. همینجور در بخش فیلم کوتاه در بخش ویژه و دوربین طلا دوباره 2 زن جایزه گرفتن. اما نکته دیگه که میتونم در مورد جشنواره من بگم اینه که امسال این جشنواره فوق‌العاده جشنواره اعتراضی بود. همونجور که در فیلم کاترین کورسینی فیلم د دیواید میبینیم که عملاً از سیاست‌های مکرون کشور ناراضی هستش، تا جایی که شخصیت فیلم میگه که میخواد بره کاخ الیزه و بزنه توی گوش مکرون و همینجور میاد توی نشست خبری همین رو دوباره تکرار میکنه، تا میرسیم به کارگردان اسرائیلی ناداو لپید که از عدم آزادی بیان در اسرائیل میگه. همینجور از کشور چاد داریم که به مسائل زنان و سقط جنین میپردازه و میرسیم به اصغر فرهادی که اصغر فرهادی در اصل با فیلم قهرمانش میاد یک تلخی رو از سیاهی روزگار امروز ایران تصویر میکنه. او عملاً ریاست سازمان‌های زندان ایران و خیلی از مسئولین خیریه ها رو میاره میذاره جلوی دوربین تصویرشون میکنه و میگه که این افرادی که باید خیر بکنن چجوری دارن منافع خودشون رو در نظر میگیرن. من سوالی کردم از آقای فرهادی که میتونیم با هم بریم ببینیم. اول از اینکه خیلی خوشحالم بعد از 2 تا اسکار، خرس طلایی، خرس نقره‌ای، گلدن گلوب، بفتا، حالا دارید به ایرانمون جایزه بزرگ کن رو میبرید. آقای فرهادی، همین امروز که شما این جایزه رو بردید 2 نفر در ایران به خاطر اعتراض به بی‌آبی و تشنگی کشته شدند با شلیک نیروهای امنیتی. آیا فکر میکنید بتونید روزی در ایران جایزه زندگی این 2 فرد، این 2 جوان رو بسازید؟ با این شرایطی که الان وجود داره قطعا نه.
مگر اینکه یه روزی بشه که در واقع چون رفتن سراغ این موضوعات نیاز داره به یه فضای باز، من اینکه راجع به این موضوعات بشه فیلم ساخت. قطعا یه روزی راجع به این موضوعات در تاریخ نشون داده که فیلم ساخته خواهد شد، ولی با شرایط موجود مطمئنم که نه. من قبل از اینکه بیام روی فرش قرمز یه کسی این خبر رو بهم داد و بین گروهمون این خبر پخش شد و هممون غمگین اومدیم داخل سالن. Et la nouvelle du prix est arrivée jusqu'à Téhéran? خبر جایزه به تهران رسیده؟ من خبر ندارم چون اینترنت نداشتم که ببینم. در هر صورت ما همه میدونیم که شب گذشته مراسم اختتامیه همراه شد با کشته شدن 2 تا از هموطنانمون در خوزستان و هشتگ نخل طلای خوزستان هم جاری شد در رسانه‌ها. بدین صورت 74مین جشنواره فیلم کن هم به انتها رسید. ممنونم از تو آرام بلندپز، همکارم در فستیوال فیلم کن در جنوب فرانسه از شهر کن با ما. احتمالاً اگر شبکه‌های اجتماعی به خصوص توییتر رو دنبال می‌کنید متوجه شدید که مصاحبه‌ها و سخنرانی‌های آقای فرهادی در کن با واکنش‌های متفاوتی روبرو شده. بعضی‌ها معترضن که کارگردان فیلم قهرمان از فرصت این جشنواره برای منعکس کردن شرایط بد حقوق بشری در ایران استفاده نکرده و بعضی دیگه معتقدن این حملات برای تخریب فرهادیه و انتظار از او برای موضع‌گیری تند علیه حکومت غیر منطقیه. علی افشاری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی و آرش صبحانی خواننده و آهنگساز از استکهلم با مساق افشاری با شما شروع می‌کنم. دیدید حتما در توییتر، در شبکه‌های اجتماعی خیلی داره نقد میشه به آقای فرهادی که به هر حال فرصتی بین‌المللی وجود داشت و شرایط ویژه‌ای هم در ایران هست و اون میتونست بهتر از اینها از این پلتفرم استفاده کنه. نه، من چندان موافق این ارزیابی نیستم. یعنی ما برای داوری هامون و هم ارزیابی های سیاسی باید شرایط و ویژگی های افراد و موقعیت های اونها رو سنجید. آقای فرهادی نه فعال سیاسی، نه یک مبارز آزادی خواست، نه دایه‌های در این زمینه داره، اما در حدی که مسئولیت سیاسی ازش انتظار میره به این موضوع پرداخته به مشکلات در ایران و واقعا مشکلات در ایران و ویژگی‌های حکومت ما جمهوری اسلامی هم در حدی برای دنیا شناخته شده هست که حالا طرح صریح‌تر اونها در جشنواره کن چیزی رو عوض نمی‌کرد. من جمهوری اسلامی هم حکومتی هستش که حالا نسبت به حساسیت‌ها در جشنواره سینمای کن بخواد انعطافی نشون بده، در محاسباتش در نظر بگیره. من این فضایی که ساخته شده یک فضایی هستش که به نظر من از جهات مختلف مشکل ساز شده برای کشور و برای جامعه. این که ما در هر چیزی تفاوت موقعیت ها رو نمیبینیم، تفاوت افراد رو نمیبینیم، داوری های اخلاقیمون بدون توجه به این تمایز ها هست، همش به دنبال دوگانه قهرمان و ضد قهرمان هستیم. این حرف من به این معنا نیستش که آقای فرهادی نباید نقد بشه. من خودم با بحثی که ایشون مصاحبه کرده بود که مشکل کنونی کشور رو وجود جهل تونسته بود که آگاهی بخشی باعث میشه که ما از جهل بتونیم ظلم رو بین ببریم و ظلم رو نتیجه جهل دونسته. خب من با این کاملا مخالفم، اما میشه محترمانه نقد کرد، اما نه اینکه به سمت تخریب رفت. اصغر فرهادی که 109 جایزه در 57 جشنواره داخلی و خارجی گرفته، سرمایه اجتماعی و انسانی این کشور هست و از اون باید احترامش رو داشت، حفاظت کرد، بهش مفتخر بود، محترمانه هم نقدش کرد و اساساً فرهادی در جایگاه سیاسی خاصی نیست. بله، من علی افشاری خوشحال میشم اصغر فرهادی حرف‌های از جنس من بزنه، بهشم میگم دمش گرم، این رو یک ارزش بالاتری میدم، ولی انتظاراتم، شاغول انتظاراتم از اصغر فرهادی رو چنین مسائلی نمیدم و تا الان مسئولیت‌های سیاسیش به نظر من عمل کرده. آقای صبحانی، همین صحبتی که آقای افشاری کرد، به نظر شما انتظارها بیش از حد نیست از او؟ به حال همه ما شرایط ایران رو میدونیم، خود شما در ایران زندگی کردید، میدونیم که اگر انتقادهای فراتر از اینی که داره انجام بده احتمالاً نخواهد تونست که کارش رو ادامه بده. سلام میکنم شما و آقای افشاری. من فکر میکنم که توقعی که از آقای فرهادی میرفت این بود که ثبات رویه داشته باشن. اگه ایشون ادعا میکنن که کار سیاسی نمیکنن، ما داریم بیانیه‌های متعدد از ایشون در دفاع از فلسطین، در مورد ترافل بن، در مورد برجام، در مورد رأی دادن به روحانی، همه اینجا اومدن وسط آستین رو زدن بالا، کمپین رو انداختن و فعال بودن که خیلی هم خوبه، نظرشون رو گفتن و نظرشون رو محترمه. ولی وقتی میرسه به شرایط ایران
ایشون به صورت خیلی نسیخ به سوز نکبابی حرفایی میزنن که هیچ چیزی از توش در نمیاد. و من فکر میکنم که درسی که ما از این 1-2 سال اخیر گرفتیم اینه که مردم از این جور صحبت کردن خسته شدن، مردم از کسایی که حرفایی میزنن که دو پهلوه خسته شدن. شما موقعیتی که آقای ظریف داشت، آقای خاتمی داشت 4 سال پیش رو بسنجید با وضعیت الان، همین جایزه رو اگه 4 سال پیش آقای فرهادی گرفته بود چقدر واکنش‌ها فرق می‌کرد. و اینکه می‌بینیم امروز مردم توقع دارن از ایشون که صداشون باشن، توقع زیادی نیست. همون توقع رو از یک کارگر ساده دارن که به اعتصابات بپیونده، همون توقع رو از این معلم و دانشجو دارن و یک هنرمند هم فرق نمی‌کنه. همین الان هم توی خود ایران هستن هنرمندایی که دارن بهای اینو میپردازن، هم توی ایران هم بیرون از ایران، و کارشون با سانسور و سختی جلو میره، مثل آقای رسولوف، مثل آقای پناهی، ولی حرف مردم رو میزنن و فاصله شون با مردم نیست، یعنی با مردم فاصله ندارن. من فکر کنم این بالانس دشوار هست دیگه واسه کسانی مثل آقای فرهادی احتمالاً که تا کجا من پیش برم، چون به هر حال کسی مثل آقای پناهی خب الان ممنوع کار هست، نمیتونه کار تولید بکنه. شما به عنوان یک مخاطب آیا ترجیح میدید که آقای فرهادی بیش از اینها علیه حکومت به طور مشخص صحبت بکنه ولی نتونه آثار بیشتری تولید بکنه و مثلا به جشنواره‌های بین‌المللی بره؟ از اینها نبوده. من خاطرم نمیاد که ایشون موضع شفافی گرفته باشن هیچ وقت، مخصوصا تو شبی که 2 نفر مردن، اونم تو جایی مثل کن اصلا جای این کاره. سال 1968 اصلا مراسم کن و گودار رو اون دوستان تعطیل کردن به خاطر اعتراضی که داشتن به شرایط فرانسه و جنبش دانشجویی. اینی که ایشون خجالت بکشن از اینکه حرف مردم بزنن، میگم باز برمیگرده به خواسته و توقعی که مردم الان دارن. جامعه ما جامعه 4 سال پیش نیست و ایشون هم به عنوان هنرمند که دماسنج جامعه دستشون هست حتما اینو میدونن. و من دوست داشتم که این ثبات رویه رو از ایشون میدیدم که وقتی که فلسطین موضوعش پیش میاد ایشون میان و کمپین رو میندازن. در مورد ایران هم یک کلمه کافی بود اونجا بگن که دل من با خوزستان یا مردم من تشنن. یک کلمه کافی بود اونجا تا مردم ببینن که ایشون به قول خودشون به قول بعضیا وسط بازی نمیکنن. آقای افشاری، آقای سوپانی اشاره کرد به ژان لاک گودار، فیلمساز فرانسوی سوئیسی که اتفاقا همین جشنواره کن رو زمانی در دهه 60 میلادی به هم زده بود به خاطر تظاهرات در فرانسه. خیلی ها میگن که هنرمندی که به این اندازه بین‌المللی رسیده موقعیتی داره و در واقع میتونه میکروفونی باشه برای منعکس کردن مشکلات کشور خودش. چطور می‌بینید این رو، به خصوص که همونطور که آقای سوپانی اشاره کرد آقای فرهادی در موارد دیگری مواضع کم و بیش سیاسی گرفته بودند؟ ببینید اگر به حال انتخاب شخص من باشه، من رویکرد گودار رو میپسندم، اما تفاوت‌ها رو میبینم. اولا زمانه کنونی اون زمانه نیست، خیلی فرق کرده. 2 اصغر فرهادی گودار نیست. اصغر فرهادی کار ویژه اصلیش تولید همین فیلم هاست که مخاطب جهانی هم پیدا کرده و گفتمان جمهوری اسلامی رو به چالش میطلبه. و این که ما بگیم مردم انتظار دارن، بله من میفهمم الان مردم ما خشمگینن، شاید الان اصلا موفق بهترین فیلم رو هم اصغر فرهادی بسازه مثل 4 سال پیش، مثل 8 سال پیش در جامعه و واکنش مثبت مواجه نشه. مردم خب گرفتار مشکلات اساسیشون هستن، اما این مردم در این حال یک تنوعی هم دارن و لزوما ما نمیتونیم اصغر فرهادی رو مسئولیتی رو بر دوشش بگذاریم که اون به دلایل شخصی پذیرای اون نیست. باز هم میگم اگر این کار رو بکنه در یک حد بالاتری قرار میگیره، اما ما با این در سطح فعلی نمیتونیم از اون رو نکوهش بکنیم، اون رو بی‌اعتبار بکنیم. مشکل من با برخی از واکنش‌ها این هست. البته اصغر فرهادی وسط بازی نکرده، در همه بزنگاه‌ها در کنار مردم معترض ایستاده. در آبان 98 روز بیانیه‌ای که بخش هنرمندان دادن امضا کرده و بعد هم خود آقای به هر حال دوستان هنرمند میدونن هنرمند بالاخره وقتی از اون فضای جامعهش فاصله میگیره، یعنی یا با کلا کارش تعطیل میشه یا اینکه مجبورش از کشور بیاد بیرون، این خواهی نخواهی بر کیفیت کاراش اثر میگذاره. بنابراین از این زاویه هست که من این حملات تخریبی رو در مورد فرهادی قبول ندارم. نقدش مسئله نیست، اینکه فرهادی گفته بشه انتظارات بیشتری رو اعمال بکنه باز حرفی نیست. منتها فرهادی در همین پاسخ به خبرنگار شما هم حرفش رو زد در کن و گفت من نمیتونم برای این موضوعات فیلم بسازم. میگه ما غمگین اومدیم بسار رو فرش کن، حرفش رو زده. حالا اینکه من علی افشاری انتظارشم بیشتر حرف بزنه مسئله دیگری است.
آقای سبحانی فرصت کوتاهی داریم، میخوام با شما تموم بکنم. به هر حال بخشی نقد هست، بخشی هم حملات زیادی بوده با آقای فرهادی، حملات شخصی. به نظر شما به هر حال شما خودتون هنرمند بودید، در ایران بودید، تا کجا میشه از یک هنرمند انتظار داشت در کشوری مثل ایران، مثل کره شمالی، مثل سوریه، مثل عربستان بیاد و علیه حکومتی که در اون داره زندگی میکنه صداش رو بلند بکنه؟ کسی از فرهادی انتظار نداره که بیاد صدای اعتراض مردم باشه، ولی این سکوتش تو موقعی که همه دوربینا روشن یه مقداری خب بالاخره باعث شد که این نقدها بهشون بشه. و من فکر می‌کنم همه اون 159 تا جایزه‌ای که آقای افشاری بهش اشاره کردن یا هر چقدر که بود، خب ایشونو دارن میارن پایین الان شخصیتشون، شخصیتی که اینقدر جایزه برده، اینقدر زورش زیاده. شما یادتونه احمد شاملو رو نمیتونستن به این راحتی، جمهوری اسلامی خودش بود احمد شاملو رو از میون ببره، ولی نمیتونن کسی که اینقدر وضعش بالاست، کسی مثل شجریان، حتی مثل رسولوف که توی ایران کار میکنه در عین حالی که این وضعیت هست میاد و فیلمی مثل دستنوشته رو میسازه، اینا رو نمیتونن حذف کنن و برای همین مردم انتظارشون بیشتر از این آدماست. و اون که چقدر یه هنرمند میتونه حرف بزنه توی فضای بسته مثل ایران یا بیرون از ایران یا کشور مشابه، اونم به نظرم بستگی به این داره که خود اون هنرمند چقدر احساس مسئولیت میکنه نسبت به اون جامعه، چقدر همون جوری که کارگری که هیچی نداره، همون هیچی نداشتهش رو میاره میذاره وسط و توی اعتراضات، توی اعتصابات شرکت میکنه. این مینیمم کاریه که اصغر فرهادی فهم میتونست اشاره بکنه به وضعیت ایران و کسی انتظار نداره ازش که فیلمی بسازه در مورد کشته شده‌های خوزستان. ممنونم از هر دوی شما. آرش سبحانی خواننده و آهنگساز از استکهلم و علی افشاری تحلیلگر مسائل سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. خب بپردازیم به خبری دیگه. امروز یک شنبه 18 ژوئیه روز جهانی نلسون ماندلاست. نلسون ماندلا 103 سال پیش در یک روستای کوچیک در آفریقای جنوبی به دنیا آمد و اسم اصلیش رولیلالا یا خولیلالا ماندلا بود. نلسون اسمیه که روز اول مدرسه معلم ماندلا بهش میده و میگه باید یه اسم مسیحی داشته باشی و از امروز نلسون صدات میکنیم. آفریقای جنوبی جایی بود که اقلیت سفیدپوست نژاد برتر بودند. سیاه‌پوستان و سفیدپوستان در تمام اماکن عمومی از بیمارستان و اتوبوس گرفته تا ساحل دریا از هم جدا بودند. سیاه‌پوستان فقط در مناطق خاصی اجازه زندگی و کار داشتند و حق رأی، مالکیت زمین و بسیاری از حقوق دیگر رو نداشتند. ماندلا بعد از دوران مدرسه تحصیلاتش رو در رشته حقوق شروع کرد، اما در همون سالهای اول به خاطر فعالیت‌های سیاسی از دانشگاه اخراج شد، هرچند که سالها بعد موفق شد اولین دفتر وکالت مخصوص سیاه‌پوستان رو دایر کنه. ماندلا سال 1942 عضو کنگره ملی آفریقا شد و مبارزاتش رو شروع کرد تا زمانی که دولت فعالیت این تشکیلات رو ممنوع کرد و ماندلا مجبور شد به زندگی زیرزمینی و مبارزه مخفیانه علیه رژیم آپارتاید رو بیاره. در سال 1964 ماندلا 45 ساله بعد از ماه‌ها تعقیب و گریز بازداشت شد. به اتهام فعالیت و توطئه علیه حکومت محاکمش کردند و به حبس ابد محکوم شد. 18 سال از 27 سال دوران محکومیتش رو در یک سلول 5 متری در جزیره روبن در نزدیکی کیپ تاون گذرون، جایی که این روزها یکی از جاذبه‌های توریستی آفریقای جنوبیه. در تقریباً همه 3 دهه‌ای که ماندلا در زندان بود، همسرش وینی ماندلا هم به مبارزه ادامه داد و به یکی از رهبران جنبش مبارزه با تبعیض نژادی در آفریقای جنوبی تبدیل شد. جامعه جهانی هم به این مبارزه پیوست و حتی بعضی کشورها رژیم آفریقای جنوبی را تحریم کردند. سال 1988 در ورزشگاه ومبلی لندن به مناسبت 70 سالگی ماندلا کنسرت بزرگی برگزار شد. بیش از 70,000 نفر در این ورزشگاه جمع شدند و این کنسرت بیش از 10 ساعت طول کشید و در خیلی از کشورهای جهان به صورت زنده پخش شد. ماندلا در زندان هم بیکار ننشست و به خیلی از زندانیان خواندن و نوشتن یاد داد و بالاخره در 71 سالگی و بعد از تحمل 27 سال حبس در 11 فوریه 1990 از زندان آزاد شد.
ماندلا چند ماه بعد به عنوان رهبر کنگره ملی آفریقا با فردریک ویلم کلرک رئیس جمهوری وقت آفریقای جنوبی وارد مذاکره شد و این مذاکرات سرآغازی بود برای آفریقای جنوبی بدون آپارتاید. هر دوی اونها به خاطر تلاششون برای آشتی ملی جایزه صلح نوبل رو دریافت کردند. 10 مه 1994 روز بزرگ و بیادموندنی در تاریخ آفریقای جنوبی. ماندلا در اولین انتخابات آزاد در آفریقای جنوبی به عنوان اولین رئیس جمهوری سیاه‌پوست این کشور انتخاب شد و تا سال 1999 هم در این سمت باقی موند. بعد از اون ماندلا خودش رو بازنشسته اعلام کرد، اما همچنان به شیوه‌های مختلف مثل راه‌اندازی بنیادهای نیکوکاری به فعالیت‌های اجتماعی ادامه داد. مردم آفریقای جنوبی میزبانی جام جهانی فوتبال 2010 رو هم مدیون تلاش‌های ماندلا بودند. نلسون ماندلا مادیبا، پدر ملت آفریقای جنوبی، 5 دسامبر 2013 در 95 سالگی در خونش در ژوهانسبورگ درگذشت و در روستای محل تولدش به خاک سپرده شد، در حالی که به خاطر سالها مقاومت و مبارزه خستگی ناپذیرش نه تنها در آفریقای جنوبی بلکه در سراسر دنیا به نماد آزادی و عدالت تبدیل شده بود. این روزها آفریقای جنوبی وضع خیلی خوبی نداره و به نظر میرسه هرج و مرج همه جا رو فرا گرفته، اما امسال هم مثل هر سال در روز تولد ماندلا به مردم فراخوان میدن که 67 دقیقه از وقتشون رو به نیکوکاری و کمک به همدیگه اختصاص بدن به پاس 67 سالی که ماندلا برای عدالت اجتماعی مبارزه کرد. از ایرج عابدیان، مشاور اقتصادی پیشین نلسون ماندلا در ژوهانسبورگ پرسیدیم میراث ماندلا در جامعه امروز آفریقای جنوبی چیه؟ بعد از حدود 28 سال که از تحولات اجتماعی و سیاسی آفریقای جنوبی به خاطر آزاد شدن آقای نلسون ماندلا و تغییرات سیاسی که در رژیم آفریقای جنوبی ایجاد شده، امروز واقعا باعث تأسفه که ببینیم همون حزبی که بیش از 100 سال در آفریقای جنوبی واسه آزادی اکثریت سیاه‌پوستان آفریقای جنوبی فعالیت کرده بود، به رهبری اون با آقای نلسون ماندلا بود، در 10 روز گذشته به جون خود هم افتادن و تقریبا یک اختلافاتی بین رهبری بین حزب افریکن نشنال کانگرس یا ANC ایجاد شده که منتهی به کشتارهای در 2 تا استانها شده. البته این شرایط تحت کنترل اومده و یادگار آقای ماندلا همون آزادی کشور هست. و جالب اینه که علیرغم اختلافاتی که بین خود رهبران افریکن نشنال کانگرس یا ANC هست، جمعیت قریب به اتفاق آفریقای جنوبی سیاه و سفید هماهنگ بودن در چند روز گذشته واسه پشتیبانی از سیستم قانون حقوقی و سیاسی اینجا. بنابراین یادگاری که آقای ماندلا واسه ما گذاشته همین که مردم رو به صلح دوستی و تقریبا تثبیت شرایط سیاسی در مقایسه با بقیه کشورهای دیگه که بین خودشون می جنگیدن یا جنگ‌های داخلی رو ادامه می داشتن هست و این یادگاری است که بدون شک آقای ماندلا در این کشور گذاشته است. خب تصاویر زنده داریم از مکه در عربستان سعودی. میدونید که مراسم حج امسال در شرایط ویژه برگزار میشه به خاطر ویروس کرونا. امسال فقط کسانی که تونستن حداقل دو دوز واکسن کرونا رو بزنن میتونن در این مراسم شرکت بکنن. تصاویر زنده رو میبینید از مکه. کمی پیشتر خود صحن کعبه رو هم داشتیم میدیدیم. ساعت کمی بعد از 7 بعد از ظهر هست در عربستان سعودی و همونطور که پیشتر هم گفتم تعداد کمی از ساکنان عربستان سعودی و خود سعودی ها امسال میتونن در این مراسم شرکت بکنن. دومین سالی هستش که تحت شرایط ویژه به خاطر کرونا مراسم حج امسال به این صورت برگزار میشه. دیپلمات‌های آمریکایی در وین به بیماری شبیه سندرم هاوانا مبتلا شدند. اولین بار علائم این بیماری مغزی ناشناخته و مرموز در بین کارمندان سفارت آمریکا در هاوانا و در سالهای 2016 و 2017 دیده شد. این افراد علائمی مثل سرگیجه، از دست دادن تعادل، کاهش شنوایی و اضطراب شدید داشتند. دلیل قطعی این بیماری هنوز ناشناخته است، اما دانشمندان آمریکایی تابش پرتوهای هدایت شده مایکروویو رو علت احتمالی این اختلال می‌دونند. دولت آمریکا در حال بررسی علل این بیماریه. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، این دیگه چه بلایی داره سر دیپلمات‌های آمریکایی میاد؟ بله، چیزی که مشخصه اینه که حدوداً
20 دیپلمات آمریکایی از کارمندان سفارت آمریکا در وین یا حالا ماموران اطلاعاتی این کشور در اتریش به این بیماری یا حالا سندروم هاوانا مبتلا شدن. این اولین موردیه که بعد از روی کار اومدن دولت آقای بایدن در 7 ماه گذشته منتشر شده. قبل از این توی سالهای گذشته، یعنی بعد از حتی سال 2016 2017 موارد دیگه‌ای هم گزارش شده بود و سازمان‌های مختلف در دولت آمریکا تحقیق و بررسی می‌کردن این موضوع رو که ببینن دلیلش چیه یا چه کسی عامل این حمله یا حالا اتفاقیه که باعث شده کارمندان یا اعضای دولت این کشور به سندروم هاوانا مبتلا بشن. ولی تا قبل، یعنی تا دسامبر سال 2020 وقتی که CIA اعلام کرده بود، خواسته بود از تمام مامورانش یا سفارتخونه‌هاش در کشورهای مختلف که اگه موردی رو مشاهده کردن گزارش بدن، وین یا اتریش جزوش نبود و بنابراین این موضوع حالا خیلی مهمه. تعداد کسانی که در وین این مورد رو تجربه کردن، سندروم هاوانا رو تجربه کردن، تعدادش از تمام جاهای دیگه، کشورهای دیگه بیشتره. مواردی قبلا در روسیه، چین و بریتانیا هم مشاهده شده بود. از این جهت مهمه که گفته میشه که وین مهمترین مرکز در واقع جاسوسی یا فعالیت‌های اطلاعاتی سرویس‌های امنیتی کشورهای مختلف از جمله آمریکاست و در واقع تیر اتهام هم به سمت روسیه نشانه میره که گفته میشه احتمالاً کار روسیه است. ممنونم از نیلوفر پورابراهیم، خبرنگار ما در پاریس. فرصتی داریم تا دوباره تصاویر زنده رو بهتون نشون بدم از مکه و مراسم حج تمتع که امسال به خاطر شرایط ویژه کرونا مثل پارسال با محدودیت‌هایی برگزار میشه. این دومین سال متوالیه که این مراسم تحت شرایط ویژه پروتکل‌های مربوط به کرونا برگزار میشه. اما قبل از خداحافظی، اگر یک زمانی دانشجو یا اهل تحقیق بودید، شاید گذرتون به کتابخانه ملی ایران افتاده، جایی که میلیون‌ها کتاب و سند و اثر مکتوب در اون نگهداری میشه. امروز خبر رسید که فریدون بدرعی، اولین مدیر کتابخانه ملی ایران، بعد از انقلاب در آمریکا درگذشت. حفظ اسناد و نسخه‌های ارزشمند آثار در کتابخانه ملی ایران در روزهای حساس بعد از انقلاب یکی از کارهای درخشان فریدون بدرعیه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا تیتر اول بعدی، بدرود.